قلبم شده مخزن غم، نخوابیدم اصلا چند شب قبل. انگار نشستم تو حسرت مرگ، وصیت میکنم با یه دست خط بد. خنده ها همه میشه منتهی به غم، آخه خورده ضربای محکمی به قلب. گاهی وقتا میرم من مستقیم تو لک، انگار فینالو باختم تو مستطیل سبز. هرگاهی میخوام خودم رو ترک کنم، بگیرمش این ذره ماری رو سر کنم. هیچ فرقی نداره بین من و مردمم، میبینی که همه مشیدنمونه هر دو سم. ببین آجی روزا میگذره شبا نه، فاز بعدی میگیرم و نمیگیره قرارم. بیدارم و یهو میشم غیب شبی شابم، انگار شب آخرمه میرم واسه شهادت. درسته که سوریه جنگ زده است، ولی خود ایران هم شده جنگل سبز. یه عده نشستن تو حسرت قبض، کمینات دو واسونی که دسترست است. ببین اینجا ایرانه، سن فقط عدده، یارو شناسنامه 20 و فیس 90. آره اینجا ایرانه، میدیم فله ای میره، ولی یتیمای خودمونو گله میبره. ایران شده یه مرد غمگین دپرس، مثل شهر سنگی. خب بپرس اینا حرف من نی، ایران بهم بگو شدی خسته از کی؟ امیدوارم بشه خوب ایران زود، داره از اولم اینجا مهدش ایران بود. غرق نشو عوض میشه این بار مود، مصر آخره پس کل ایران بوسه.